بچه‌ها سلام، چطورید؟ بریم ببینیم توی زبان سوئدی به چند روش میتونیم از کسی بپرسیم که حالت چطوره چند تا صورت مختلف داره. هره حالت چطوره؟ اوضاع چطوره؟ هر هاردو ده باز هم همون معنی رو میده. حالت چطوره؟ اوضاع چطوره؟ هر موردو حالت چطوره؟ چه حسی داری؟ چطوری؟ هر ارمدی وقتی سریع میخونن هر ارمدی قشنگه نه؟ عاشقش میشید. من که میشناسمتون آخه. هر هاردو هر موردو هر ارمدی. خب اینی که به رنگ سبز نوشتیم هر لگت، باز این هم یعنی اوضاع چطوره. هشتورد تیل یعنی چطوری؟ حالت چطوره؟ اوضاع چطوره؟ همشون بچه یکی هن. اوکی؟ هشتور تیل فقط توی موقعیت‌های مختلف ممکن ازشون استفاده بشه یا برابر سلیقه شخصی استفاده بشه ازشون. خب بچه رنگ آبی هره جواب میدیم دبرا. خوبم. چطوری؟ هره چطوری؟ دبرا. خوبم. خب هره آبی رنگ نارنجی، هره مدی چطوری؟ رنگ سبز، دبرام می. خوبم. اوضاع با من خوبه. دبرا خوبه، می با من. بچه دبرا می در واقع می میشه می. خب هر موردو چه احساسی داری؟ چطوری؟ یا مور برا. خوبم. احساس خوبی دارم. بارا برا تک. خوبم. متشکرم. فقط خوبم. متشکرم یعنی خوبم. اوکی؟ خب هر موردو یا مور برا. بارا برا تک یا برا تک. خوبم. متشکرم یا مکه برا. خیلی خوب بچه ها، میکه نخونید، مکه برا. خیلی خوبم. ولدی برا. اوکی؟ خیلی خوبم. یا یت برا یعنی خیلی خوبم. بچه همشون خیلی خوبم ولی درجهشون میذاره کمتر بیشتره. یا میخوام بگم خوب نیستم، اینت برا. یا میخوام بگم که خیلی خوب نیستم، اینت صبرا. یا میخوام بگم که خیلی بد نیستم، میگم اینت سو ایلا. یا میتونم بگم دگور دولت یعنی بد میگذره. دگور دولت بد میگذره. به رنگ زرد رو ببینین. یا مور اینت صبرا یعنی خیلی احساس خوبی ندارم، خیلی خوب نیستم. اوکی؟ خب حالا شما میخوای ازش بپرسی که خب تو چطوری؟ تو چطور؟ و تو اودو مورد برا. تو خوبی؟ اره برا مدی. اوضاع با تو خوبه؟ خوب پیش میره؟ خوبی؟ اره برا مدی. و اون جواب میده مثلا میگه که ده گور برا. دیت گور برا خوب میگذره. یا مور انت صبرا یا میگه من خیلی احساس خوبی ندارم، خیلی خوب نیستم.